سلام دوستان عزیز، به ادامه آموزش این ویدیو خوش آمدین. در این ویدیو برای شما ثبت نام بورس لیسانس یا ماستری و یا هم دکترای اوپن سورس روسیه را آموزش خواهیم داد. دوستان لینکی که در دیسکریپشن ماندیم روی از او کلیک بکنین یا او را کپی کرده با گوگل میندازین. بعد صفحه که به شما باز میشه این یک صفحه است، یعنی به اینجا یک تایمر داره، یعنی 73 روز بعد شما دیگه حق اجازه را ندارین که ثبت نام بکنین. روی اپلای ناو کلیک میکنیم. صفحه بعد که باز میشه در نخست از ما و شما ایمیل میخواد. اینجا یک ایمیل خودم میزنیم، اما ایمیل خودتان باشه. دوستان اینجا من یک ایمیل میزنم. این ایمیل برای از خاطر از است که یک راهنمایی باشه برای شما. خب گزینه دوم اینجا با شما کانفرم بکنین تا کانتینیو باز شود. کانتینیو میزنیم. اینجا شما میتونید ایمیل تان هم چنج بکنین. بعد میگه زبانی که مثلا شما میخواین با این برنامه اوپن سورس اشتراک بکنین کدام زبان است. انگلیسی و روسی داره. انگلیسی رو انتخاب میکنیم. سیتیزنشیپ افغانستان، یعنی شهروندی افغانستان. نام خودتان نوشته میکنین دوستان. نام اصلی تان وارد کنین. باید مثلا نامی که در تذکرتان است. بعد در گزینه دوم لاست نیم تخلصتان خواسته تخلصتان اینجا وارد میکنین. نظر در تذکره و پاسپورت. سال تولدتان همچنان نظر در تذکره و پاسپورتتان وارد میکنین. چیزی که اینجا شما میخواید جنسیتتان است. جنسیتتان مشخص میکنین. میل مرد، فیمیل هم خانم یا زن. دوستا جنسیتتان مشخص کردین. اینجا شماره تلفنتان در بخش کانتکت فون نمبر وارد میکنین. شماره کشور افغانستان، بیرق هم افغانستان انتخاب میکنین. مثلا یک شماره تماس میزنین مره دیگه. اینجا دوستا شما میتونین پسورد بزنین. هم میتونین از پسورد گوگل بر شما پیشنهاد میتونم یکی از پیش خود بزنین، مشکل نداره. بخش ترک ها میتونین دوستا. اینجا بخش رشته های تان است که چند رشته انتخاب میتونین. بیشتر از 5-6 رشته یا کلشان هم میتونین انتخاب کنین. این بخش که است همگیشان بخش رشته هایی است که البته شما تنها در لیسانس میتونید ثبت نام کنین. هر بخش مثلا ماستری و دکترا ترکاشان فرق میکنن یا رشته هاشان فرق میکنن. حالا این رشته هایی که شما انتخاب کنید دوستا یک یا دو تا باشه، به خاطر از اینکه هر کدامش از شما جداگانه انگیزه‌نامه میخواد و هر رشته باید شما امتحان جداگانه پس بکنین یا امتحان بدین که شما میتونین یک یا دو تا از زیادتر هر چقدر انرژی یا شما توانایی تان است. مثلا شما اینجا به خاطری که ما براتون آموزش میدم بیزنس منیجمنت انتخاب میکنیم. دوستا وقتی که روی بیزنس منیجمنت مثلا امیر رشته انتخاب کردیم، اینجا صفحه رو پایین میریم. این گزینه ها رو باید تیک بکنیم به خاطری که مرحله دیگه ادامه پیدا بکنه. رجیستر میزنیم. صفحه بعدی که باز میشه، بله اینترنت ضعیف است با معذرت. بله بخش پورتفولیوی ماست. در این بخش دوستا شما تمام معلومات تحصیلی و گذشته تان مثلا بک‌گراند تان وارد میکنین. در اینجا شما مثلا معلومات داده ترکای تان باید تمامشان امتحاناشان پشت سر بگذارانین و اجباری است که شما حداقل گفته که مثلا چرا علاوه بکنین اچیومنت تان یا دستاوردهایتان. بخش دوم اتنشن است. در اینجا گفته قبل از 6 2025 البته نوامبر 2025 6 نوامبر 2025 وقت دارین که همه پورتفولیوتان تکمیل کنین. در غیر از او بعد از 16 2025 همه پورتفولیوتان صفحهش مکمل بسته میشه و اپلای میشه اتوماتیک به خاطر ریویو یا مرور همه کارکنان بخش بورسیه، که یعنی شما دیگه دسترسی به پورتفولیوتان ندارین تا اون زمان. اینجا دوستا پروفایل بیزنس منیجمنت انتخاب کردین. بخش بچلرز از ادویکیشن هیچ چیزی خانه پوری نشده دیگه. not filled in یعنی هیچ چیزی هنوز وارد نشده. ببینید اینجا دوستا کل حالت ها را گفته که هیچ چیزی هنوز وریفای نشده. تست هم انجام ندادین. not completed. این بخش هیچ دستاوردتان موتیویشن لیتر و بخشای ایژوکیشن تان تحصیلاتتان هنوز وارد نکردین. هیچ مدارک تان یعنی هنوز وارد سیستم نکردین.
اول دوستا بخش ایژوکیشن میریم. در اینجا دوستا اد دیگری یعنی درجه تان تحصیلی تان میگه که علاوه بکنین. روی اد کلیک میکنین. اینجا گفته لیول تحصیلات تانه. مثلا جنرال سکندری یعنی شما فارغ سن 12 هستین. کشورم افغانستان. حالا نام مکتبی تان اینجا وارد میکنین، مثلا باختر های اسکول. اینجا دوستا دوباره از شما گفته که مثلا سال فارغ تحصیلی تان چی وقت است، مثلا 2021. اینجا دوستا شما باید امو مدرک سیم 12 تانه که پی دی اف کردین یا جی پی جی یا پی ان جی اسکن کردین، البته اول بعد به این فرمت ها که تبدیل کردین باید آپلود بکنین. روی سیو میزنین و این اتومات سیو میشه. خب حالا این سیو نمیشه. بله اینجا از ما شما چون خواسته که باید مدرک تحصیلی تان علاوه کنین، ما اینجا نمیتونیم علاوه. خب از خاطر عد نشد چون یک صفحه اتومات برای آموزش هست، از خاطر نمیخوایم که برای کارمندان مزاحمت ایجاد شود. خب بعد دوستا روی اچیومنت موتیویشن لتر است. با معذرت در این بخش شما انگیزه نامه تان علاوه میکنین. روی اد کلیک میکنین، صفحه باز میشه. اینجا انگیزه نامه را قبل از قبل با شما آماده داشته باشین. دوستان ما طریقه موتیویشن لتر یا انگیزه نامه ساختن بر شما آموزش دادیم. از اونجا شما میتونین ویدیو رو ببینین. ان شاء الله ما براتون آپلود میکنیم در ظرف 1 یا 2 روز آینده. فقط شما سابسکرایب داشته باشین تا از ویدیوی بعدی که مخصوص به این درس انگیزه نامه را آماده میکنیم بر شما با خبر شین. پرسونال گولز دوستا در اینجا یعنی اهداف شخصی تان میخواید چی هدف دارین. اینجا شما حالا محدودیتی چی نداره، تمامش نوشته میکنین. پروفشنال اچیومنت یعنی دستاوردهای قبلی تان، تحصیلی تان، هر چی سرتیفیکیت باشه، هر آن چیزی که باشه، مهم نیست تحصیلی باشه یا غیر تحصیلی مثل ورزشی باشه، مهم است سرتیفیکیت باشه. بخش از اینکه the reason for choosing subject، چرا این مضمونه یا این امی بیزنس منیجمنت انتخاب کردین، اینجا دلیلش میگین. و چرا روسیه انتخاب کردین برای تحصیل، اینجا دلیلش میگین. هیچ محدودیتی کلمه نداره دوستا، چند کلمه وارد بکنین شما میتونین که نوشته بکنین. البته قبل از قبل باید شما آماده داشته باشین. این بخش دوستا بخش دومین ساینس یعنی دوستا امی بیزنس منیجمنت اینجا میخواد که علم شما رو مشخص بکنه زیر کدام شاخه ها است. شاخه اول انتخاب میکنیم دوستا یعنی بیزنس منیجمنت میگیم زیر شاخه چند گزینه است چون هر کدامشون مربوط رشته های مخصوص میشه دیگه. ما شما فقط نچرال ساینس انتخاب میکنین. این گزینه دوم دوستا عزیز در اینجا از ما شما خواسته یعنی هم نچرال ساینس انتخاب کنیم. این زیر کدام مجموعه است، مثلا امی ساینسی طبیعی را گفته زیر مجموعه کدام علم میشه، یعنی علمی مثلا اینجا فیزیکال ساینس نه نیست، کامپیوتر این هم نیست، بیولوژیکال بله، متماتیک یک علم ریاضی است، بله این هم باید به نظرم متماتیکس میشه. انتخاب کنید دوستا، در این بخش باید هیچ اشتباهی نداشته باشین. حالا روی سیو میزنین. بخش اچیومنتس یا دستاوردهایتان، هر آن دستاورد قبلا گفتم تحصیلی باشه غیر تحصیلی باشه منتها سرتیفیکیت باشه، از کورس، از فوتبال، از هنرهای نقاشی، از رسامی، خطاطی، هر آن چیزی که باشه شما اینجا وارد کنین تا استعداد شما را نمایان کنه. بعد انترنس تست، این تست است دوستا، باید یک تست در این بخش بیزنس منیجمنت سوالای مربوط از این میشه در این بخش علاوه بکنین. نمبر اف تاسک است، 60 دقیقه وقت دارین 45 سوال جواب بدین. روی گت استارت که زدین یا کلیک کردین مستقیم وارد بخش سوالا میشین. مثلا اینجا ببینین. خب دوستا صفحه باز میشه، اینجا ببینین 45 سوال است، 59 دقیقه وقت داریم. بخش بیزنس منیجمنت سوال اول میبینین 4 جواب است مکمل، 45 سوال 4 جواب است. بعد اینجا دست راست گزینه کامپلیت داره، کامپلیت میکنین تکمیل میکنین. اگر از ویدیو خوشتان آمد سابسکرایب بکنین، کامنت، نظریات، هر آن سوالی داشتین در کامنت پرسان بکنین، حتما به شما جواب داده میشه 100%. چون کانال جدید است سابسکرایب یادتان نره. ان شاء الله آموزش های درباره اگر شما کاریابی کار دارین، هر سان سایتی باشه اعلان کاریابی بکنه در افغانستان، ما ان شاء الله او را بر شما خانه‌پوری کرده طریقه آموزش ثبت نامش میگذاریم.